ما فقیر است. شرکت ما بانو فقیری نام داره. دیگه ما کارخانه چادر داریم در دشت برچی. 8 تا شاگرد داریم، 200 تا شاگرد در خانه برای بافت ایناش میبرن. دیگه مورد بافی قیتک اینا کار دست از خود ماست. خاطر سرمایه کمال مشکل داریم. اگر قرض بانگا بر ما همکاری کنه قرض بده کاربار ما زیادتر میشه. زنای کار نمیکنه، باید کار کنه. کار خوبه، کار زن مردی نداره. کار برای هر انسان کار خوبه، کار بر صحت آدم خوبه، صحتمند میشه آدم کار کنه. 200 شاگرد از درس مانده کار از کارخانه در خانه کار میبرن. بافتیش در خانه دیگه باز یک تایم درسیم کسایی که درس نخواند سواد آموزی 200 نفر برای 100 درس در کارخانه استاد گرفتیم درس میتونن. از وقتی مکتبا بسته شده همین کاربار من خصوصا امروی مادرم است، مامان مادرم هستم. نمی کار فعلا نمی کار صنایع دستی سیستم پیش میبرم امروی مادرم. پیامد فرایست که از خانه بیرون کسایی که در خانه هستن از خانه بیرون شوند کار کنن. هر دختر به سر پای خود استاد شود. از پول شخصی خود یک دوستی خانم یک جا شدیم کار میکنم. اما سرمایه گذاری کردیم. در نمایشگاه خود اشتراک مونم. نمایشگاه بادام باغ، چمن وزیری، هر جایی که نمایشگاه شما اشتراک دارم. تا فروشات من فضل خدا خوب است. راضی هستم از فروشات خود. تا آینده میگم کاربار ما زیاد شود، دکان بگیرم. دیگه دکان بگیرم، فروشات ما زیاد شود، شاگرد زیاد بگیرم. همین کارا تا آینده میخوایم داشته باشم.